سلام مامان. سلام دخترم. یاسر کجاست؟ رفته بیرون. کجا داری میری؟ همش داری میری یه جایی. بیا یه دقیقه بشین پیش من. مامان چیه؟ باید برم لباس عوض کنم. یه دقیقه بشین، میخوام یه چیزی بهت بگم. مامان من که الان اینجام. خب بگو دیگه. میخوام برم لباس عوض کنم، هوا خیلی گرمه. سنم، یه دختر دیگه تو زندگی سعید هست که سعید دوستش داره. چی؟ کی اینو به شما گفته؟ خواهر گفت. الان بهم زنگ زد چند دقیقه پیش. گفت خودش شنیده که داشتن زهرا و سعید دعوا میکردن. مامان خب اسم دختره رو میدونی؟ هنوز هیچ کس نمیدونه دختر کیه. اومده خونه زندگی سعید رو خراب کنه. اومده بین زن و شوهر قرار گرفته. دخترای نسل جدید رو درک نمی‌کنن. حرمت پدر مادرشون براشون مهم نیست. هیچ ارزشی باقی نمونده. امروز خواهر میره با برادرجان صحبت کنه. اون وقته که سعید یه گوشمالی درست حسابی بگیره. مامان آخه این همه حرف پشت دختره زدی، ولی اصلا درباره خواهرزاده خودت چی میدونی؟ دختره باید خیلی باهوش باشه. سعید ما پسر صاف و ساده ایه. مامان چطور میتونی این حرفو بزنی؟ امکانش نیست که سعید یواشکی ازدواج کرده باشه. آره خب اینم ممکنه. حالا به نظرتون به زهرا زنگ بزنم؟ حتما خیلی ناراحته. آره دخترم، برو بهش زنگ بزن و باهاش صحبت کن. گوشیتونو میشه بدین؟ گوشی خودت کجاست؟ خب شارژ نداره. خیلی خوب بیا یکم آرومش کن. باشه من میرم طبقه بالا.